ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان گرامی می‌دانند که در گفتار پیشین ما داستان کیکاووس را به پایان آوردیم. حالا شروع می‌کنیم به قسمتی 7 خان رستم. اما چنان که ما وعده کردیم پیش از آغاز هر داستان شعری در ستایش فردوسی باید بخوانیم. در این نوبت شعری شاعر فرنگی ویکتور هوگو بخشیده به دهای فردوسی به شنوندگان تقدیم میشن. ورا در شهر میسور دیده بودم، به سر دستار از نوری سحر داشت، جلال چون شکوه پادشاهان، قبای ارغوان رنگی به بر داشت. جبین بکشاده همچون بامدادان، ز بین شهر چون سلطان گذر داشت. سیاه پوشش بدیدم بعد 10 سال، سؤالش کردم ای پیری خردمند، تو را که داشتی دستار گلگون، تو را که آرزومند تو بودند، چرا این گونه می بینم سیاه پوش که گویی ظلمتت چادر کشیده؟ جوابم داد او افسوس افسوس، غروب آفتاب من رسیده. اینک شروع میکنیم به خواندن 7 خان رستم. گویندگان عبدالقادر منیازف، بیرنگ کوهدامنی، گلنسا زمانی و کمینه کمترین. جنگی رخش با شیری. برون رفت آن پهلوی نیم روز، زی پیشی پدر گردی گیتی فروز. 2 روزه به 1 روز بگذاشتی، شبی تیره را روز پینداشتی. بر این سان پی رخش ببرید راه، بتابنده روز و شبانی سیاه. تنش چون خروش جست و آمد بشور، یکی دشت پیش آمدش پر ز گور. یکی رخش را تیز بفشرد ران، تگی گور شد با تگی او گران. کمند و پی رخش و رستم سوار، نیابد دد و دام از او زینهار. کمندی کیانی
بینداخت شیر، به هم اندر آورد گوری دلیر. زی پیکان تیر آتشی برفروخت، برو خار و خاشاک و هیزم بسوخت. از آن پس که بی توش و بی جانش کرد، بران آتشی تیز بریانش کرد. بخورد و بینداخت دور استخوان، همین بود دیگ و همین بود خوان. لگام از سری رخش برداشت خار، چرا دید بگذاشت در مرغزار. یکی نیستان بستری خواب ساخت، دری بیم را جای ایمن شناخت. در آن نیستان بیشه شیر بود، که پیل نیارست از آن نی درود. چو یک پاس بگذشت در رنده شیر، و پیشی کنامی خود آمد دلیر. و وی بر یکی پیلتن خفته دید، بری او یکی اسبی آشفته دید. نخست اسب را گفت باید شکست، چو خواهم خدایت سوارم به دست. سوی رخش رخشان بیامد دمان، چو آتش بجوشید رخشان زمان. دو دست اندر آورد و زد بر سرش، همان تیز دندان به پشت اندرش. همی زدش بر خاک تا پاره کرد، ددی را بدان چاره بیچاره کرد. چو بیدار شد رستمی تیز چنگ، جهان دید بر شیری درنده تنگ. چنین گفت که ای رخش ناهوشیار، کی گفتد که با شیر کن کارزار. اگر تو شدی کشته بر دست اوی، من این ببر و این مخفری جنگ جوی. چگونه کشیدی به مازندران، کمند و کمان تیغ و گرزی گران. سرم گر ز خوابی خوش آگه شدی، تو را جنگ با شیر کوته شدی. بگفت و بخفت و برآسود دیر، گوی نام بردار گردی دلیر. چو خورشید برزد سر از تیره کوه، تهمتن ز خوابی خوش آمد ستوه. تنی رخش بسترد و زین برنهاد، ز یزدانی نیکی دهیش کرد یاد. یافتن رستم چشمه آب. یکی راه پیش آمدش ناگزیر، همی رفت بایست بر خیره خیر. بیابان بی آب و گرمای سخت، کز او مرغ گشتی به تن لخت لخت. چنان گرم گردید هامون و دشت، تو گفتی که آتش بر او برگذشت. تن رخش و گویا زبان سوار، ز گرمی و از تشنگی شد ز کار. پیاده شد از اسب و ژوپین به دست، همی رفت پویان به کردار مست. نمی دید بر چاره جستن رهی، سوی آسمان کرد روی آنگهی. چنین گفت که ای داور دادگر، همه رنج و سختی تو آری به سر. گریدون که خوشنودی از رنج من، بدین گیتی آگنده شد گنج من. بپویم همی تا مگر کردگار، دهد شاه کاووس را زینهار. هم ایرانیان را ز چنگال دیو، رهاند به آزار کیهان خدیو.
گنهکار و افکندگان تواند، پرستنده و بندگان تواند. رهانی توشان پاک بر دست من، که دادم به ایشان کنون جان و تن. تو گفتی که من دادگر داورم، به سختی ستم دیده را یاورم. اگر داد بینی همی کار من، مگردان همی تیره بازار من. در این کار گردی مرا دستگیر، مسوزان به من بر دل زال پیر. مده رنج این لشکرم را به باد، من و لشکر و کشورم دار شاد. همی گفت با خویشتن پیلتن، کجا یادش آمد ز گور و کفن. که بودی اگر با سپاهیم کار، به آوردشان رفتمی شیروار. به یک حمله زیر و زبر کردمی، دم از جان ایشان برآوردمی. وگر زان که پیش آمدی کوه گنگ، به یک حمله من نکردی درنگ. به گرز گران کردمی کوه پست، ببودی به مردی مرو را شکست. وگر زان که دریای جیحون بودی، که کشتی ز دریا نه بیرون بودی. به نیروی دارنده یزدان پاک، بیاگندمی در زمینش به خاک. ولیکن چه سود است مردی و زور، که شد بخت سازنده را چشم کور. تن پیلوارش چو این گفته شد، شد از تشنگی سست و آشفته شد. بیفتاد رستم بدان گرم خاک، زبان گشته از تشنگی چاک چاک. همانگه یکی میش نیکوسرین، بپیمود پیش تهمتن زمین. از آن رفتن میش اندیشه خواست، به دل گفت آبشخور اینجا کجاست. همانا که بخشایش کردگار، فراز آمدستن در این روزگار. بیفشرد شمشیر بر دست راست، به زور جهاندار بر پای خواست. بشد بر پی میش و تیغش به چنگ، گرفته به دست دگر پالهنگ. به ره بر یکی چشمه آمد پدید، که میش سرافراز آنجا رسید. تهمتن سوی آسمان کرد روی، چنین گفت که ای داور راستگوی. بر این چشمه جای پی میش نیست، همان غرم دشتی مرا خویش نیست. به جایی که تنگ اندر آمد سخن، پناهت به جز پاک یزدان مکن. که هر کس که از دادگر یک خدای، بپیچد خرد را ندارد به جای. بران غرم بر آفرین کرد چند، که از چرخ گردان مبادت گزند. گیاه در و دشت تو سبز باد، مبادا ز تو بر دل یوز یاد. به تو هر که یازد به تیر و کمان، شکسته کمان باد و تیر روان. که زنده شد از تو گو پیلتن، وگرنه پراندیشه بود از کفن. که در سینه اژدهای بزرگ، نگنجد بماند به چنگال گرگ. شده پاره پاره کتان و کشان، ز رستن به دشمن رسیده نشان. زبانش چو پردخته شد ز آفرین،
ز رخش تکاور جدا کرد زین. همه تن بشستش بدان آب پاک، به کردار خورشید شد تابناک. چو سیراب شد ساز نخچیر کرد، بسیجید و ترکش پر از تیر کرد. بیفکند گوری چو پیل ژیان، جدا کرد از او چرم و پای و میان. چو خورشید تیز آتشی برفروخت، برآورد زاب و در آتش بسوخت. بپردخت از آن پس به خوردن گرفت، به چنگ استخوانش فشردن گرفت. سوی چشمه روشن آمد به آب، چو سیراب شد کرد آهنگ خواب. تهمتن به رخش ستیزنده گفت، که با کس مکوش و مشو نیز جفت. اگر دشمن آید سوی من بپوی، تو با دیو و شیران مشو جنگ جوی. بخفت و بیاسود و نگشاد لب، چمان و چران رخش تا نیم شب. جنگ رستم با اژدها. ز دشت اندر آمد یکی اژدها، کزو پیل گفتی نیابد رها. بدان جایگه بودش آرامگاه، نکردی ز بیمش برو دیو راه. بیامد جهانجوی را خفته دید، بر او یکی اسپ آشفته دید. پراندیشه شد تا چه آمد پدید، کی یارد بدین جایگه آرمید. نیارست کردن کس آنجا گذر، ز دیوان و پیلان و شیران نر. همین نیز کامد نیابد رها، ز چنگ بداندیش نر اژدها. سوی رخش رخشنده بنهاد روی، دوان رخش شد نزد دیهیم جوی. همی کوفت بر خاک رویین سم، چو تندر خروشید و افشان دم. تهمتن چو از خواب بیدار شد، سر پرخرد پر ز پیکار شد. بگرد بیابان همی بنگرید، شد آن اژدهای دژم ناپدید. ابا رخش بر خیره پیکار کرد، بدان کو سر خفته بیدار کرد. دگر باره چون شد به خواب اندرون، ز تاریکی آن اژدها شد برون. به بالین رستم تگ آورد رخش، همی کند خاک و همی کرد پخش. دگر باره بیدار شد خفته مرد، برآشفت و رخسار گلرنگ کرد. بیابان هم سر به سر بنگرید، جز از تیرگی شب به دیدن ندید. بدان مهربان رخش بیدار گفت، که تاریکی شب نخواهی نهفت. سرم را همی باز داری ز خواب، و بیداری من گرفتت شتاب. گر این بار سازی چنین رستخیز، سرت را ببرم و شمشیر تیز. پیاده شوم سوی مازندران، کشم خود و شمشیر و گرز گران. تو را گفتم هر شیرت آید به جنگ، ز بهر تو آرم من او را به چنگ. نگفتم که امشب به من برشتاب، همی باش تا من
نجنبم ز خواب. سوم ره به خواب اندر آمد سرش، ز ببر بیان داشت پوشش برش. بغرید باز اژدهای دژم، همی آتش افروخت گفتی بدم. چراگاه بگذاشت رخشان زمان، نیارست رفتن بر پهلوان. دلش زان شگفتی به دو نیم بود، کش از رستم و اژدها بیم بود. هم از مهر مهتر دلش نارمید، چو باد دمان پیش رستم رسید. خروشید و جوشید و برکند خاک، ز نعلش زمین شد همه چاک چاک. چو بیدار شد رستم از خواب خوش، برآشفت با باره دستکش. چنین خواست روشن جهان آفرین، که پنهان نکرد اژدها را زمین. بدان تیرگی رستم او را بدید، سبک تیغ تیز از میان برکشید. بغرید برسان ابر بهار، زمین کرد پر آتش کارزار. بدان اژدها گفت برگوی نام، کزین پس نبینی تو گیتی به کام. نباید که بی نام بر دست من، روانت برآید ز تاریک تن. چنین گفت دژخیم نر اژدها، که از چنگ من کس نیابد رها. 100 اندر 100 این دشت جای من است، بلند آسمانش هوای من است. نیارد پریدن به سر بر عقاب، ستاره نبیند زمینش به خواب. بدو اژدها گفت نام تو چیست، که زاینده را بر تو باید گریست. چنین داد پاسخ که من رستمم، ز دستان سامم هم از نیرمم. به تنها یکی کینور لشکرم، برخش دلاور زمین بسپرم. ببینی ز من دست برد نبرد، سرت را هم اکنون درآرم به گرد. برآویخت با او به جنگ اژدها، نیامد به فرجام هم زورها. چو زور تن اژدها دید رخش، کزان سان برآویخت با تاج بخش. بمالید گوش و درآمد شگفت، بکند اژدها را به دندان و کفت. بدرید چرمش بدان سان که شیر، درو خیره شد پهلوان دلیر. بزد تیغ و انداخت از تن سرش، فرو ریخت چون رود خون از برش. زمین شد به زیر اندرش ناپدید، یکی چشمه خون از او بردمید. چو رستم بدان اژدهای دژم، نگه کرد و بر یال آن تیز دم. بیابان همه زیر او دید پاک، روان خون گرم از بر تیره خاک. تهمتن از او در شگفتی بماند، همی پهلوان نام یزدان بخواند. به آب اندر آمد سر و تن بشست، جهان جز به زور جهانبان نجست. به یزدان چنین گفت که ای دادگر، تو دادی مرا دانش و زور و فر. که پیشم چه شیر و چه دیو و چه پیل، بیابان بی آب و دریای نیل. بداندیش بسیار و گر اندکیست، چو خشم آورم پیش چشمم یکیست. کشتن رستم زن جادو را.
چو از آفرین گشت پرداخته، بیاورد گل رخش را ساخته. نشست از بر رخش و ره برگرفت، چمان منزل جادوان در گرفت. همی راند پویان به راه دراز، چو خورشید تابان بگشت از فراز. درخت و گیا دید و آب روان، چنان چون بود جای مردی جوان. چو چشمی تزروان یکی چشمه دید، یکی جام زرین برش پر نبید. یکی غرم بریان و نان از برش، نمکدان و ریچار گردندرش. فرود آمد از اسب و زین برگرفت، به غرم و بنان اندر آمد شگفت. خوری جادوان بود چو رستم رسید، از آواز او دیو شد ناپدید. نشست از بر چشمه برگرد نی، یکی جام یاقوت پر کرده می. ابا می یکی نغز تنبور بود، بیابان چنان خانه سور بود. تهمتن مران را به بر در گرفت، بزد رود و گفتارها برگرفت. که آوازه بدنشان رستم است، که از روز شادیش بهره کم است. همه جای جنگ است میدان اوی، بیابان و کوه است بستان اوی. همه جنگ با دیو و در اژدها، ز دیو و بیابان نیابد رها. می و جام و گویا گل و مرغزار، نکرده است بخشش مرا روزگار. همیشه به جنگ نهنگ اندرم، دیگر با پلنگان به جنگ اندرم. به گوش زن جادو آمد سرود، همان چامه رستم و زخم رود. بیاراست رخ را به سان بهار، وگر چند زیبا نبودش نگار. برای رستم آمد پر از رنگ و بوی، بپرسید و بنشست نزدیک اوی. تهمتن به یزدان نیایش گرفت، بر او آفرین و ستایش گرفت. که در دشت مازندران یافت خان، می و رود با میگسار جوان. ندانست کو جادوی ریمن است، نهفته به رنگ اندر اهریمن است. یکی تاسی می بر کفش برنهاد، ز دیدار نیکی دهش کرد یاد. چو آواز داد از خداوند مهر، دیگر گونه برگشت جادو به چیر. روانش گمان ستایش نداشت، زبانش توان نیایش نداشت. سیاه گشت چون نام یزدان شنید، تهمتن سبک چون بدو بنگرید. بینداخت از باد خم کمند، سر جادو آورد ناگه ببند. بپرسید گفتش چی چیزی بگوی، بران گونه کت هست این مای روی. یکی گنده پیری شدن در کمند، پراژنگ و نیرنگ و بند و گزند. میانش و خنجر بدون نیم کرد، دل جادوان را پر از بیم. گرفتار شدن اولاد به دست رستم. و آنجا سوی راه بنهاد روی، چنان چون بود مردم راه جوی. همی رفت پویان به جایی رسید، که اندر جهان روشنایی ندید. شب تیره چون روی زنگی سیاه، ستاره نه پیدا نه تابنده ماه. تو خورشید گفتی به بند اندر است، ستاره به خم کمند اندر است. عنان رخش را داد و بنهاد روی، نه افراز دید از سیاهی نه جوی.
و آنجا سوی روشنایی رسید، زمین پرنیان دید و یکسر خوید. جهانی ز پیری شده نوجوان، همه سبزه و آبهای روان. همه جامه بر تنش چون آب بود، نیازش به آسایش و خواب بود. برون کرد ببر بیان از برش، به خی اندرون غرقه بود مغفرش. بگسترد هر دو ابر آفتاب، به خواب و به آرامش آمد شتاب. لگام از سر اسب برداشت خار، رها کرد بر خوید و بر کشتزار. بپوشید چون خشک شد خود و ببر، گیا کرد بستر به سان هزبر. چو در سبزه دید اسب را دشتبان، گشاده زبان شد دمان و دنان. سوی رستم و رخش بنهاد روی، یکی چوب زد گرم بر پای اوی. چو از خواب بیدار شد پیلتن، بدو دشتبان گفت که ای اهرمن، چرا اسب در خوید بگذاشتی، بر رنج نابرده برداشتی. ز گفتار او تیز شد مرد هوش، بجست و گرفتش یکایک دو گوش. بیفشرد و برکند هر دو ز بن، نگفت از بد و نیک با او سخن. سبک دشتبان گوشها برگرفت، غریوان از او ماند اندر شگفت. بدان مرز اولاد بود پهلوان، یکی نامداری دلیری جوان. بشد دشتبان نزد او با خروش، پر از خون سر و دست و کنده دو گوش. بدو گفت مردی چو دیو سیاه، پلنگینه جوشن از آهن کلاه. کجا او سراپای اهریمن است، وگر اژدها خفته در جوشن است. برفتم که اسبش برانم ز کشت، مرا خود به اسب و به کشته نهشت. مرا دید و برجست و یافه نگفت، دو گوشم بکند و همانجا بخفت. همی گشت اولاد در مرغزار، ابا نامداران ز بهر شکار. چو از دشتبان آن سخنها شنید، به نخچیرگه بر پی شیر دید. عنان را بپیچید با سرکشان، بدان سو که بود از تهمتن نشان. که تا بنگرد کو چه مرد است خود، ابا او ز بهر چه کرده است بد. چو آمد به تنگ اندرون جنگجوی، تهمتن سوی رخش بنهاد روی. نشست از بر زین و برنده تیغ، کشید و بیامد چو غرنده میغ. رسیدند چون یک به دیگر فراز، ابا یکدیگر برگشادند راز. بدو گفت اولاد نام تو چیست، چه مردی و شاه و پناه تو کیست. نبایست کردن بر این سو گذر، بر نره دیوان پرخاشخر. چرا گوش این دشتبان کنده ای، همان اسب در کشت افکنده ای. همیدون جهان بر تو سازم سیاه، ابر خاک آرم تو را این کلاه. چنین گفت رستم که نام من ابر، اگر ابر باشد به چنگ هژبر. همه نیزه و تیغ بار آورد، سران را سر اندر کنار آورد.
به گوش تو گر نام من بگذرد، دم جان و خون دلت بگسرد. نیامد به گوشت به هر انجمن، کمند و کمان گو پیلتن. هر آن مام کو چون تو زاید پسر، کفندوز خوانیمش و مویه گر. تو با این سپه پیش من راندی، همی گوز بر گنبد افشاندی. نهنگ بلا برکشید از نیام، بیاویخت از پیش زین خم خام. چو شیر اندر آمد میان رمه، بکشت آن که بودند گردش همه. به یک زخم دو سر سرفراز، بینداخت از تن به کردار گاز. سران را ز زخمش به خاک آورید، سر سرکشان زیر پی گسترید. شکسته شد آن لشکر از پهلوان، گریزان برفتند و تیره روان. در و دشت شد پر ز گرد سوار، پراگنده گشتند بر کوه و غار. همی رفت رستم چو پیر دژم، کمندی به بازو درون 60 خم. به اولاد چون رخش نزدیک شد، کلهدار را روز تاریک شد. بیفکند رستم کمند دراز، به خم اندر آمد سر سرفراز. ز اسپ اندر آمد دو دستش ببست، به پیش اندر افکند و خود برنشست. بدو گفت اگر راست گویی سخن، ز کژی نه سر یابم از تو نه بن. نمایی مرا جای دیو سپید، همان جای پولاد قندی و بید. به جایی که بسته است کاووس شاه، کجا این بدیها نموده است راه. نمایی و پیدا کنی راستی، نیاری به داد اندرون کاستی. من این تاج و این تخت و گرز گران، بگردانم از شاه مازندران. تو باشی بر این بوم و بر شهریار، گریدون که کژی نیاری به کار. وگر کژی آری به گفتن درون، روان سازم از چشم تو رود خون. بدو گفت اولاد مغزت ز خشم، بپرداز و بگشای یک باره چشم. تن من مپرداز خیره ز جان، بیابی ز من هرچه پرسی نشان. به جایی که بسته است کاووس شاه، نمایم تو را یک به یک شهر و راه. تو را خانه بید و دیو سپید، نمایم چو دادی دلم را نوید. کنون تا به نزدیک کاووس کی، 100 افکنده فرسنگ بخشنده پی. وز آنجا سوی دیو فرسنگ 100، بیاید یکی راه دشخوار و بد. میان دو کوه است پر هول جای، نپرد بر آن آسمانش همای. میان 200 چاهساری شگفت، به پیمایش اندازه نتوان گرفت. ز دیوان جنگی 10,000 به شب پاسبانند بر کوهسار. چو پولاد قندی سپهدارشان، چو بید و چو سنجه نگهدارشان. سر نره دیوان چو دیو سپید، کزو کوه لرزان بود همچو بید. یکی کوه یابی مرو را به تن، بر و کفت و یالش بود 10 رسن.
تو را با چنین یال و دست و عنان، گزارنده تیغ و گرز و سنان، چنین برز و بالا و این کار کرد، نه خوب است با دیو پیکار کرد. چو زان بگذری سنگلاخ است و دشت، که آهو بران بر نیارد گذشت. بخندید رستم ز گفتار اوی، بدو گفت گر با منی راه جوی. ببینی کزین یک تن پیلتن، چه آید بدان نامدار انجمن. به نیروی یزدان پیروزگر، به بخت و به شمشیر و تیر و هنر. چو بینند تاو و بر و یال من، به جنگ اندرون زخم کوپال من. بدرد پی و پوستشان از نهیب، عنان را ندانند باز از رکیب. بدان سو کجا هست کاووس کی، کنون راه بنمای و بردار پی. بگفتین و بنشست بر رخش شاد، دوان بود اولاد مانند باد. نیاسود تیره شب و پاک روز، همی راند تا پیش کوه اسپروز. بدانجا که کاووس لشکر کشید، ز دیو و ز جادو بدو بد رسید. چو یک نیمه بگذشت از تیره شب، خروش آمد از دشت و بانگ جلب. به مازندران آتش افروختند، به هر جای شمعی همی سوختند. تهمتن به اولاد گفت آن کجاست، که آتش برآمد ز چپ و ز راست. در شهر مازندران هست گفت، که از شب دو بهره نیارند خفت. بدان جایگه باشد در جنگ دیو، که هزمان برآرد قرنگ و قریو. بخفت آن زمان رستم جنگجوی، چو خورشید تابنده بنمود روی. بپیچید اولاد را بر درخت، به بند کمندش بیاویخت سخت. به زین اندر افکند گرز نیا، همی رفت یک دل پر از کیمیا. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.